به نام خداوند بخشنده مهربان. قسم به روز قیامت و قسم به نفس ملامت کننده. آیا انسان خیال می کند که استخوانهایش را جمع نمی کنیم؟ آری، ما می توانیم سر انگشتانش را هم درست کنیم. انسان می خواهد که باز هم گناه کند. می پرسد روز قیامت چه وقت است؟ وقتی که چشم خیره شود و ماه تاریک شود و خورشید و ماه با هم جمع شوند. انسان می گوید راه فرار کجاست؟ هرگز پناهگاهی وجود ندارد. آن روز انسان‌ها پیش خداوندت قرار می‌گیرند. به انسان خبر هر کاری که کرده و نکرده داده می‌شود. انسان خودش را کاملاً می‌شناسد. اگرچه هر گونه عذر و بهانه‌ای بیاورد، با عجله زبانت را به خواندن قرآن حرکت مده. جمع کردن و خواندن آن به عهده ماست. پس وقتی ما آن را خواندیم، تو هم از خواندنش پیروی کن. بعد هم توضیح آن به عهده ماست. شما دنیای زودگذر را دوست دارید و آخرت را وامی گذارید. در قیامت صورتهای شاد و خندان است و به خداوندشان نگاه می کنند و صورتهای گرفته و درهم است. می دانند که بانها عذابی کمرشکن داده خواهد شد. آری، وقتی جان به گلو برسد و گفته شود چه کسی شفا دهنده است و فکر کند که موقع جدایی است و پاها در هم پیچد، آن روز پیش خداوند تو برده می شوند. او نه تصدیق کرد و نه نماز خواند، ولی انکار کرد و رو برگرداند. بعد با تکبر پیش خانوادهش رفت. وای بر تو، وای بر تو، باز هم وای بر تو، وای بر تو. آیا انسان خیال می کند او را بدون تکلیف به حال خود گذاشتند؟ آیا نطفه ای از منی که در رحم ریخته شد نبود؟ بعد به صورت علقه در آمد و خدا او را خلق کرد و او را آراست و از آنها نر و ماده ساخت. آیا چنین خدایی قادر نیست که مرده ها را زنده کند؟